اینجا مکتب میانه عادی نیست. در مکتب عجیبایچی شاله خواندن و نوشتن را به زنان یاد میدهند که سنشان از 60 گذشته است. مکتب را در روستای فنگان در 120 کیلومتری شرق بامبای باز کردند. شاگردان که پیراهن گلابی لباس مکتبشان هست هر روز به درس می آیند. باید در یک هفته 6 روز و 2 ساعتی درس خوانند. درس ها پس از نصف روز شروع می شوند، چون که زنها از صبح تا نصف روز به کار خانه و صحرا مشغول می شوند. بسیار از شاگردان می گویند که تحصیل آنها را روح بلند کرده است. ما خواندن و نوشتن و امضا گذاشتن را یاد گرفتیم. هنوز هم خوب یاد نگرفته باشیم هم، ولی از درس ها بسیار خوشمان می آید. در درس ها ابزار تعلیمی را به کار میبرند که خود شاگردان ساختند. به مثل تخته ها برای الفبا. معلمان جوان با شاگردان با احترام رفتار میکنند. بچه ها رو سرزنش کردن ممکن است. با بیبی ها چنین رفتار کردن درست نیست. اینجا تحمل و محبت صمیمی لازم است. بعضی از زنان خوب نمیشنوند یا نمیبینند. برای همین باید درس رو چند دفعه و با صدای بلند فهمونیم. در هند سطح سواد اهالی در مقایسه با سال 2011 74% بالا رفته است، ولی تعداد زنان باسواد در مقایسه با مردان کم است. 82% مردان خواندن و نوشتن می توانند، ولی تعداد زنان باسواد به 65% می رسد. یکی از سبب‌های اصلی بی‌سواد ماندن زنان در هند را نکاح‌های برمحل می دانند.